سلام، مستر سیگنال هستم. به دوره ایکس و چنل یوتیوب من خیلی خوش اومدید. تو این ویدیو میخوام راجع به سود مستمر صحبت کنم. سود مستمر چیزیه که نشون میده ما تریدر هستیم یا نیستیم. ما زمانی میتونیم به خودمون بگیم تریدریم که به سود مستمر رسیده باشیم، از بازار تونسته باشیم درآمد کسب کنیم، نه یه معامله، دو معامله، سه معامله، در بازی زمانی 3 ماهه، 6 ماهه، 1 ساله، 3 ساله و به بالا. این یه حالا توضیحات کامل بهتون میدم، یه فرمول و حساب کتابی داره که بهتر میتونید درکش کنید که داخل این ویدیو راجبش صحبت میکنم. سود مستمر کار پیچیده ای نیست، کار سختی نیست، به شرط اینکه بدونیم باید چی کار کنیم، مراحلش رو بدونیم و بتونیم براش برنامه ریزی کنیم و تمرین کنیم. نمیگم ساده است و همین الان همه میتونن به سود مستمر برسن، نه، ولی چند تا آپشن داره، چند تا گزینه داره، چند تا مورد داره که این موارد رو ما بتونیم رعایت کنیم به سود مستمر میرسیم. اصلا چیز پیچیده ای نیست و دلیل اینکه خیلی ها هنوز به سود مستمر نرسیدن به خاطر اینکه این چند تا مورد رو نمیدونن. یعنی شاید شنیده باشن ولی نمیدونن که با چجوری کنار همدیگه بچینن تا بتونن به سود مستمر برسن. به عنوان شخصی که تجربه حساب کوچیک رو داشتم، $100، $50 و تونستم رو حساب کوچیک این کارو تست کنم، چیزی که خیلی ها میگن شما بدون سرمایه نمیتونید، با حساب کوچیک نمیتونید به سود مستمر برسید و حسابتون رشد بدید. به عنوان شخصی که این کارو کردم، تجربیات خودم رو قرار بهتون انتقال بدم، بگم مسیر چیه. چون شما اگر نتونید حساب کوچیک رو رشد بدید و به سود مستمر برسید، طبیعتا نمیتونید عددهای بزرگتر رو هم رشد بدید، چون این یک فرمول ساده و ثابت داره که اگر تونستید رو اون حساب $100 اجرا کنید، رو حساب بزرگه هم میتونید اجرا کنید و اون موقع است که میتونید اسم شما رو بذاریم تریدر و میتونید نتایج خیلی خوبی بگیرید. همونطور که داخل این اسلاید دارید میبینید، من روانشناسی، استراتژی، پلن معاملاتی، مدیریت سرمایه و گزینه آخر تمرین و استمرار رو گذاشتم به عنوان چیزایی که ما برای سود مستمر نیاز داریم. من روانشناسی رو رنگش رو عوض کردم، چون همه چیز ما تریدر از ذهنمون میاد. سود کنیم یا ضرر کنیم ارتباط مستقیمی با ذهن ما داره و ما از اینجا داریم پول میسازیم. سختی شغل ما اینه که همش فکریه، همش ذهنیه و ذهنمون باید آماده معامله کردن باشه. آماده نباشیم، بالاترین تجربه هم داشته باشیم، میتونیم حسابمون رو خراب کنیم. این حساب خراب کردن که بهتون میگم، بچه‌ای که با تجربه هستن کاملا درک میکنن. طرف 3 سال، 4 سال، 5 سال تو بازاره ولی به خاطر همین مسائل روانشناسی حسابش رو نابود کرده یا نصف حسابش رو از دست داده. چرا؟ چون نتونسته خودش رو کنترل کنه. تجربه بالایی هم داشته ولی نتونسته خودش رو کنترل کنه. پس یکی از موارد اصلی ما بحث روانشناسی که داخل این جلسه بهتون میگم من مشکل روانشناسی تریدرها رو چجوری با این 3-4 تا گزینه حل کردم. چیزی که خودم شخصا تجربهش کردم و تونسته بهم کمک کنه، حداقل تو این تجربه 4 ساله داخل بازار، این بوده که زمانی که استراتژیم رو مشخص کردم، پلن معاملاتیم رو مشخص کردم و مدیریت سرمایه اصولی داشتم، مشکلات روانشناسیم خیلی کم شد. خیلی کم شد. یعنی ما یه سری صحبت‌های کلیشه‌ای و تکراری داریم که آقا کنترل احساسات، ترس، طمع، فلان بیسار، اینا رو همه ما میدونیم، اما چی میشه که اتفاق میفته و ما چجوری میتونیم اینو کنترلش کنیم؟ بحث اصلی ما اینه، وگرنه این صحبت‌های کلیشه‌ای رو همه جا ما شنیدیم. به اعتقاد من و کاری که خود من دارم انجام میدم، وقتی من استراتژی مشخص باشه، استراتژی خوبی باشه، پلن معاملاتی داشته باشم که بدونم مسیر چیه، باید چی کار کنم، و یک مدیریت سرمایه‌ای که کمترین استرس رو بهم بده، مدیریت سرمایه‌ای که کارم رو راحت تر کنه، با خیال راحت تری داخل بازار فعالیت کنم، خیلی نتیجه بهتری تونستم بگیرم و خیلی کارم راحت تر شد به عنوان یک تریدر. روزای سخت بازار رو با همین
موارد تونستم رد کنم و تونستم نتیجه بگیرم و در نتیجه شما اگر هایلایت رشد حساب و استیتمنت من رو ببینید متوجه میشید که من چقدر میتونم بهتون بگم با یک شیب منطقی و خوب و در یک بازه زمانی مشخص تونستم حسابم رو رشد بدم. در رابطه با استراتژی میخوام اینو بهتون بگم که من هم ساخت استراتژی رو بهتون آموزش میدم تو جلسه بعدی، هم استراتژی شخصی خودم که استراتژی F25 که تقریبا 80-90% معاملاتی که سیگنال میشه با این استراتژی اینو میخوام بهتون آموزش بدم. پس نگرانی ندارید، یعنی هم ماهیگیری هم خود ماهی رو میدم بهتون و شما میتونید استفاده کنید. در رابطه با پلن معاملاتی این نکته رو باید بهتون بگم که پلن معاملاتی همه چیز ماست. یعنی ما یه نقشه راه داریم، بلا تکلیف نیستیم، میدونیم قراره چی کار کنیم و دیگه سردرگم و همینجوری برای خودمون ترید نمی کنیم. میدونین چی میگم؟ میدونی باید چی کار کنی. دقیقاً مثل یک کارمندی که مثلا ساعت 8 صبح تا ساعت 2 بعد از ظهر میره سر کار، میدونه میره سر کار چند تا پرونده رو باید بررسی کنه، به چند جا باید زنگ بزنه، چقدر باید کار کنه، تایم کاریش چیه، همه چیزو میدونه و میدونه به ازای 8 ساعت کار کردن چقدر قرار حقوق بگیره، چه روزهایی تعطیله، چه روزهایی باید کار کنه. دقیقاً پلن معاملاتی برای ما این کار رو انجام میده و دیگه یک نظم و یک اصولی وارد معامله‌گری شما میشه که اون چارچوبایی که باید برای خودتون تعیین کنید و اونو نمیذاره خراب کنید. چون خیلی ها میان چارچوب میذارن بعد رعایتش نمیکنن، میگن ما میدونستیم باید فلان کارو کنیم و اما انجام ندادیم، میدونستیم باید ریوارد 2 رو بگیریم و اما انجام ندادیم. خب چرا انجام ندادیم؟ این مسئله مهمیه و ما با پلن معاملاتی میایم این مشکل رو حل میکنیم و کارمون خیلی ساده تر میشه. با پلن معاملاتی دیگه چارت نشینی نداریم، یعنی تایم معاملمون مشخصه، میدونیم کی باید حواسمون به چارت باشه، چقدر باید براش زمان بذاریم، چه روزهایی، چه ساعتهایی، کدوم چارت ها رو ببینیم، چه تارگت هایی رو دنبالش باشیم و همه چیز دستمونه. میدونیم باید چی کار کنیم و میدونیم آخر ماه چقدر باید حسابمون رشد کرده باشه، اگر ضرر کرده باشیم باید چی کار کنیم، چطوری باید حسابو برگردونیم، اصلا چقدر میتونیم ضرر کنیم، چقدر میتونیم سود کنیم، برنامه چیه. همه اینا رو داخل پلن معاملاتی میاریم و این مورد رو هم بهتون تو جلسه اختصاصی خودش توضیح میدم که باید چی کار. اما مدیریت سرمایه که اینجا نوشتم موردیه که خیلی شنیدید، خیلیاتون هم میدونید 1%-2% ریسک ثابت حالا رو حسابامون داشته باشیم. اما چیزی که من میخوام بهتون بگم این نیست. مدیریت سرمایه‌ای که من انجام میدم، یه مثال براتون بزنم. شما فکر کنید یه شکارچی هستید، یک اسلحه دارید. شما اگر 10 تا تیر بهتون بدن شانس بیشتری دارید برای شکار یا اینکه 1000 تا تیر به شما بدن؟ کدومش بهتره؟ به عنوان یک معامله‌گر شما باید همیشه خشابتون پر باشه، همیشه تیر داشته باشید برای شلیک کردن. و سبک مدیریت سرمایه من، کاری که من دارم انجام میدم و به بچه‌ها توصیه میکنم که انجام بدن، اینجوریه که ما شانس معاملمون زیاده، حساب کتابمون راحته. راحت یعنی استرس سنگین به خودمون نمیدیم. میدونیم قراره چقدر ریسک کنیم و این ریسک چقدر کنترل شده است. ما میتونیم از مدیریت سرمایه استفاده کنیم که ثابت باشه، یعنی یه ریسک ثابتی رو مشخص کنیم و معامله کنیم. اما مدیریت سرمایه من متغیره و این متغیر بودنش رو حساب کتاب و فرموله و به شما کمک میکنه که زمانی که میافتید تو چرخه ضرر کمترین حالت ممکن ضرر کنید و وقتی میرید داخل سود بتونید نهایت سودو بگیرید و حسابتون رو انفجاری رشد بدید. یعنی رشد منطقی رو دارید، به سود مستمر میرسید، حالا اینجا وقتشه اون سود اضافیه رو بگیرید. چیزی که خیلی ها بیخیالش میشن، ولی من میگم بگیرید.
اگر این فرمول رو انجام دادید این سود رو بگیرید، حق شماست. باید از مارکت و فرصت هایی که میده استفاده کنید. حالا راجع به مدیریت سرمایه تو جلسه مربوط به خودش بیشتر صحبت میکنم و جزئیات کامل رو بهتون میگم. هر کدوم از این موارد ویدیوی خودش و جلسه خودش رو داره داخل دوره ایکس3 و بهتون میگم باید چی کار کنید. ولی مورد آخر تمرین و استمرار. دوست ندارم این صحبت کلیشه و تکراری باشه. تمرین و استمرار که بهتون میگم زمانیه که شما استراتژیتون مشخصه، پلن معاملاتی دارید، مدیریت سرمایه هم میدونید چیه. حالا باید تمرین کنید. یعنی چی؟ یعنی ترس رو بذاری کنار، بهونه رو بذاری کنار. هر بهونه، پول نداری، سرمایه نداری، بدون پول ترید کن، با حداقل سرمایه ترید کن، ولی ترید کن. چون ما یک مسیر 1 تا 3 سال رو داریم و شما باید این مسیر رو طی کنید. بهترین استاد رو هم داشته باشید، یک مسیر 3 ساله رو باید طی کنید تا خودتون رو بشناسید، ببینید آیا تریدر شدید صادقانه یا نه، یا توهمی از ترید دارید. این تمرین و استمراری که روش تاکید دارم و میگم به خاطر اینه که این مسیر 3 ساله‌ای که بهتون گفتم، ما این سود مستمره رو داخل 10 تا معامله 20 تا معامله نمیتونیم ببینیم، داخل 1 ماه 2 ماه نمیتونیم ببینیم. چند تا مرحله داره. اولیش همونجور که داخل تصویرم میبینید 3 ماه هست. یعنی شما باید بتونید یک بازه زمانه 3 ماهه رو حسابتون رو رشد بدید و داخل 3 ماه برآیندتون مثبت باشه. اگر 3 ماه رو موفق بودید، بعد باید وارد مرحله 6 ماهه بشید و اگر 6 ماهه رو تونستید به خوبی با سود و مثبت پشت سر بذارید، وارد بازه زمانی 1 ساله میشید و بعد از 1 سال شما کل اون 1 سال رو میایید آنالیز میکنید، ببینید رشد حسابتون چقدر بوده، منطقی بوده، بیشتر از انتظار بوده، کمتر بوده، منفی بودید، ضرر بودید. اگر منفی بودید چی کار باید کنید، اگر مثبت بودید چی کار باید بکنید، چطوری باید ادامه بدید. ژورنال می-نویسید و اینجوری آنالیز میکنید. اینا که 1 هفته 2 هفته 3 هفته سود میکنن یا ضرر میکنن ناامید میشن، کلن اشتباهه. خیلی پیش میاد برای من استیتمنت میفرستن، طرف استیتمنت 1 ماهشو میفرسته، میگم اوکی 1 ماه شده مثلا خوبه، 3 ماه دیگه استیتمنت تو برام بفرست. میگه من برم 3 ماه دیگه بیام. باید بری 3 ماه دیگه بیای عزیزم. باید وقت بذاری برای این شغل، برای این حرفه. اگر که میخوای به سود مستمر برسی و اگر میخوای به نتیجه برسی، میخوای درآمد داشته باشی از این بازار، 1 ماه 2 ماه سود کردی، 4 تا معامله کردی سود کردی، دلیل نمیشه تریدری. از اون ور اگر 1 ماه 2 ماه ضرر کردی یا چند تا معامله پشت سر هم استاپ خوری، دلیل نمیشه که تو استعدادش رو نداری یا نمیتونی. زمان لازمه، باید براش زمان بذاری تا بتونی آنالیز دقیقی داشته باشی. یک مشاور، یک مربی بتونه بهت بگه واقعاً مشکل کارت کجاست و چطوری میتونی به نتیجه برسی. در رابطه با روانشناسی من شاید یک بخش مجزا براش درست کنم، فعلا تصمیمی ندارم و مفصل راجبش صحبت کنم. اما در حال حاضر چون مشکل روانشناسی و اتفاقاتی که برای تریدرها پیش میاد رو با استراتژی، پلن معاملاتی و مدیریت سرمایه، با این 3 تا مورد من حل کردم و بهتون کمک میکنه و خودم هم نتیجه گرفتم، فعلا لزومی نمیبینم که بخوام براش محتوایی ضبط کنم و براتون بذارم، چون این 3 تا مورد اینقدر تاثیر داره داخل معامله‌گری شما که کیفیت معاملاتتون خیلی بهتر میکنه. اصلا راحت تر ترید میکنید، خیلی راحت تر ترید میکنید و بهتون کمک میکنه. پس فعلا با همین پیش برید و فکرتون رو درگیر چیزای دیگه نکنید، چون این مسیر رو من رفتم، میدونم چطوری میتونید به اون نتیجه‌ای که میخواید برسید و سود مستمر چیز عجیب غریبی نیست، دور از دسترس نیست، راه داره، برنامه داره و برنامه‌ش هم داخل این دوره، یعنی دوره X3 من دارم بهتون میگم. خیلی هم دوره طولانی نیست، دوره کوتاه ولی به شدت کاربردیه که به شما کمک میکنه هم به سود مستمر برسید، هم بچه‌هایی که قدیمی هستن،
تجربه دارن به سود مستمر رسیدن بتونن درآمدشون رو 3 برابر کنن. یعنی پلن بعدی ما افزایش درآمد 3 برابری، یعنی به سود مستمر رسیدی، حالا وقتشه که درآمدت رو 3 برابر کن. پس برنامه ما این شد که با استراتژی خوب، پلن معاملاتی و مدیریت سرمایه بتونیم مشکلات روانشناسی رو بذاریم کنار و به سود مستمر برسیم. یعنی اون نقشه راه رو بهتون میدم و برنامه اونم 3 ماهه، 6 ماهه، 1 ساله و بعد 3 سال است که بتونیم متوجه بشیم که آیا ترید رو به عنوان شغل اول و حرفه اصلی میتونیم انتخاب کنیم یا نه و تونستیم نتیجه بگیریم یا نه. یعنی یک آنالیز دقیق و اصولی داشته باشیم نسبت به وضعیت ترید خودمون و برنامه هایی که داریم. یادتون نره اگر چنل رو سابسکرایب نکردید حتما چنل رو داشته باشید، لایک و کامنت هم فراموشتون نشه. منتظر ویدیو بعدی باشید.